شدن این کاری پهلوانی. گفتگو با تلفن رس شد از بر عاشقان، بر کس عاشق شدم و او را محقول شدم. از برای عاشقی در غم و اندوه شدم. میده میده گپ زدم، گپکایی نق زدم. دخترک دل بیافتن جایی و خوری کافتن. برای یافتن من خوب نقشه های ساختن. همه کارا آغاز شد، شناسایی پیدا شد. در وقت شناسایی کنایی ها میا شد. دخترک نامو چیه و علم گفت ملیکه. ایتا نگاهش کردم چشمش سوی تاریکه. خود به خود فکر کردم از او خود مدور کردم. آخر آمد به پیشم عاشقی مجبور کردم. رخسارهاش سیاگوشای بریده تار موشه. خودکش فسان کرده مرا سرگردان کرده. چشمکاشا بیتره دخترک ما پای کرده. با دقت نگاه کردم دختری که بود تره. ملیکه گفت به عالم چرا این دم خاموشی؟ با تو مگم ای یگید چی سیر رو میپوشی؟ یک بچه خالصم در امنیت پالیسم. آرزو و حفظ هایم به تگی خاک رفته است. دنیا وفا ندارد با کی وفاگی کرده است. بعدی گذشتی روزها زی دنیا رفت حلیمه. دیگر کسی نخواهد زی غم پر است دل من. چه روز آمد بر سرم کجا شدی همسرم؟ غم دنیا کشیدم با گریه پیسرم. چی ها میگی ای یگید پوشکتا بر سرت گیر. با تو یک سخن دارم و جانم دوست میدارم. ملیکه بین چی ها کرد در دامی خود اجا کرد. کارهای عاشقی شد از همه او بجا کرد. با راهی شیطانگری یگید از کار آزاد کرد. نقشه های ملیکه همراهی نو چلیکه. فروخ این از اتنا چیز خواهد همانا. با فرمانی اتنا می کشد پهلوانا. از قفای کار شود نباید تسلیم شود. نجیب گمان دارد یگید باور ندارد. مرا گوش کن ای یگید پوشکتا در سرت گیر. اتنا این ملیکه همراهی نو چلیکه. با فرمانی نو هر خوش علی مرا تون چرکش. چی ها میگی سر دارم از این گپ ها بیزارم. مرا بر حالم گذار با آنها کار دارم. فروخ اول تو گپ زن بیا در جانم نزن. بگو کی اثر دارد با تو چی کارو دارد؟ با تو میگم کبوتر تو را کی فرمان دارد؟ خلدو نبیر میترسد از ترس او میلرزد. همه سیر و اسراره با پورگی او گپ زد. یک به یک او دستگیر کرد تپانچه را از تیر کرد. در ماشینش نشسته نوهنگوش را فکر کرد. در آفیسی نوهنگوش پاسباناش یگید کش. با حالی زاری خسته در پیشکش نشسته. نوهنگوش گفت تو کیستی چرا اینجا می ایستی؟ با تو حساب دارم با کس کار ندارم. یگید غمی دیگر خود در راهی خود فریب خود. از روی بے پروایی بطو که بسر خود. از جایش خیز خندیده نوهنگوش را ندیده. با قهر و غضب آمد از قفایش دویده. نقشه هایش برباد رفت نوهنگوش بر قفا رفت. از قفای نوهنگوش گروهی پولیسا رفت. بجا شد در مسرکه در درونی تنکه. نجیب من دو بگفت ببین افتی خنوکه. او را به محبس برد برو صابون بخرد. ببین حالی خود شد بشوید از روش شد. نوهنگوش در ترمه شد دلم کمه آرام شد. نوشتنی این شعر چند روز و چند ماه شد. تماشا کنه دوام شد دوامی سریه ها شد. گوش کنه تاجیکی شد نمیفهمه ترکی شد. استودیه هم صدا برایت کنم تو هر صدای دل تو هم صدای دل ما. این شعر بود از دل و جان برای یار و دوستان
کسی خواهد گوش کند پارچه از حامیان. دوام دارد این قصه گل باشد در کیسه، طاهر شعر نویسه آینده پالیسه. مؤلفی این سرود بر شما میگه درود، سلامت باشد یاران با قصه